سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قسمت هفتم از آموزش فتوشاپ رو براتون آماده کردم. توی این قسمت قراره که در خصوص ابزارهای حرکت یا موو تولز با هم دیگه صحبت کنیم و ببینیم چه کاربردهایی داره و چه استفادهایی میشه ازش داشته باشیم. پس حتما ادامه ویدیو رو ببینید. خب من اینجا یه تصویر دیگه دارم که میخوام روی این تصویرم با استفاده از ابزار موو درگ اند دراپش کنم و بیارمش بنازمش روی این تصویرم. میایم روی این تصویر و این رو به این شکل میکشیم و میاریم اینجا. خب یه مقداری سایز تصویر بزرگه، برای اینکه تغییرش بدیم کافیه که ابزار مارکی ها رو انتخاب بکنیم که آموزشش رو تو قسمت قبلی بهتون کامل و جامع توضیح دادم. راست کلیک روی تصویر بکنید و فری ترانسفورم رو بزنید. توی این قسمت شما میتونید تغییر سایز در تصویرتون ایجاد بکنید. ببینید یا به صورت دستی یا از این قسمت به این شکل میتونید در واقع لوکیشن یا جایی که میخواید تصویرتون باشه رو تغییر بدید. ببینید با وای هم به اصطلاح بالا پایین میشه، با ایکس چپ و راست، و از این قسمت هم میتونید تصویرتون رو به این شکل ابعادش رو تغییر بدید و با استفاده از این قسمت هم زاویهش رو عوض بکنید. ببینید یا کج و راستش بکنید، حالا هر شکلی که میخواید درش بدید. یه قسمت دیگه هم هست که این قسمت هستش. با استفاده از گزینه اسپلیت شما میتونید تصویرتون رو به 4 قسمت که به دلخواه هست تقسیمش بکنید، یا به 2 قسمت از سمت چپ و راست یا از سمت بالا و پایین. و قسمت گرید هم یه سری به اصطلاح تنظیمات دیفالت بهتون میده. مثلا اگه 3x3 رو بزنید، ببینید 3x3 بعدتون 9 تا عکستون رو به 9 قسمت مختلف قسمت مساوی تقسیم میکنید. حالا مثلا 4x4 هم که بزنیم به این شکل، 5x5 هم به این شکل در میاد. از قسمت وارپ هم یه سری تنظیمات بهتون میده که هر کدوم رو بزنید به اون شکلی که نمایش داده شده براتون در میاد. مثلا من اگه اینو بزنم ببینید شبیه به اصطلاح ماهی میشه که خودش هم نوشته فش، یا مثلا آرک بزنید به این شکل در میاد، یا آرکلوور به این شکل. حالا اگر نخواستید این تنظیمات به اصطلاح روی تصویرتون اعمال بشه، کافیه که این قسمت رو بزنید، و اگر میخواستید که تنظیمات ترانسفورم روی تصویرتون اعمال بشه این رو بزنید. حالا ما نمیخوایم اعمال بشه و این رو میزنیم. یه روش دیگه هم برای تغییر سایز هست. کافیه که کلیدهای کنترل و تی رو بزنید تا مجددا براتون منوی ترانسفورم باز بشه و به این شکل تغییر سایز میتونید بدید. اگر کلید شیفت رو نگه دارید، ببینید بدون اینکه در واقع طول و عرض تصویرتون تغییر ایجاد بشه، فقط کوچیک میشه. یعنی تغییر تو اگه من شیفت رو نگه ندارم، ببینید تصویرتون کشیده میشه، جمع میشه، به این شکل میاد، به این شکل میشه. ولی اگر شیفت رو نگه دارم بدون اینکه تصویرم آسیب ببینه، فقط کوچیک و بزرگ میشه. خب ما حالا این تصویر رو به این سایز در میاریم. یه نکته مهمی که خدمتتون باید بگم و فراموش کردم که بهتون بگم، لایه ها هست. توی فتوشاپ شما هر عکسی رو که روی عکس دیگه، هر افکتی رو که روی در واقع عکستون اعمال میکنید، این قسمت یک لایه جدید براتون باز میشه. مثلا اگه من اینجا ابزار تایپ تول رو انتخاب بکنم برای اینکه یه متنی اینجا مثلا بنویسم، ببینید یه دونه لایه با شکل ابزار برای من اینجا باز میشه. پس شما هر تغییری که در واقع هر لایه‌ای که تصویر یا به اصطلاح تغییراتی که روی تصویرتون اعمال بکنید، این قسمت برای شما یک لایه جدید ایجاد میشه که شما برای اینکه انتخاب بکنید که کدوم لایه‌تون در واقع روش تغییرات اعمال بشه، فقط کافیه که روش کلیک بکنید تا هم رنگش به این رنگ در بیاد، ببینید رنگش به این شکلی در بیاد و کادر دورش هم به این صورت انتخاب بشه. خب مورد بعدی تغییر اسم لایه هست.
ببینید اگه من 2 بار روی لایه کلیک بکنم، شما مثلا میتونید اینجا اسمش رو تغییر بدید، مثلا بذارید نیو به این شکل. حالا اگر من این قفل بک‌گراند به صورت پیش‌فرض همیشه قفل هستش. برای اینکه قفل این بک‌گراندم رو بردارم، در زمانی که بک‌گراند شما قفل هست، شما نمیتونید بک‌گراند رو جابجا بکنید. ببینید من اگه این تصویر رو موقتا پاک بکنم، ببینید نمیتونید بک‌گراند رو جابجا بکنید که با این رو مواجه میشید که میگه نمیتونید بک‌گراند رو جابجا بکنید و تبدیلش کنید به یک لایه نرمال. خب شما 2 تا روش دارید، یکی این که این رو بزنید تا ببینید هم جابجا شد هم به یک لایه نرمال تبدیل شد، یا اینکه این رو بزنید تا قفلش برداشته بشه و ببینید به این شکل میتونید لایه رو جابجا بکنید و اسم لایه هم به لایر 0 یا لایه 0 تبدیل شد. حالا اگر مثلا من نمیخوام لایه زیری رو جابجا بکنم، اگر روی لایه بالایی کلیک کنم فقط لایه بالایی جابجا میشه. شما هم میتونید روی لایه کلیک بکنید، هم روی تصویر با استفاده از همون ابزار موو تول. اگر مثلا من روی این تصویرم کلیک بکنم، خودش به صورت خودکار، ببینید من روی لایه پایینی کلیک میکنم ولی میخوام این تصویر رو جابجا کنم، کافیه که روی این تصویر کلیک کنم، خود فتوشاپ به صورت پیش‌فرض لایه بالایی رو سلکت میکنه. حالا برعکسش میخوام لایه پایینی رو به اصطلاح جابجا بکنم، ببینید خود فتوشاپ در واقع سلکت میکنه. این آپشن زمانی برای شما کار میکنه که تیک این گزینه اتو سلکت فعال باشه. اگر تیک گزینه اتو سلکت رو خاموش بکنید، ببینید اگه من الان مثلا لایه پایینیم، در واقع لایه زیرینم انتخاب شده و میخوام این لایه رو تغییر بدم، ببینید اگه من روی این تصویرم، ببینید من دارم روی این تصویر بالایی کلیک میکنم ولی فتوشاپ همون تصویر پایینی رو برای من جابجا میکنه. خب مورد بعدی که قسمت اتو سلکت رو باید بهتون بگم، ببینید اگر من این تصویر رو مجددا بیارم اینجا و کلیدهای کنترل تی رو بزنم و یه مقداری سایزش رو کوچکتر از این یکی تصویرم بکنم و این 2 تا تصویر رو بکشم بیارم اینجا و یه گروه ایجاد بکنم، اگر اتو سلکتم رو بذارم روی حالت گروپ، ببینید من این لایه پایینی انتخاب میکنم، ببینید اگر من اینجوری تکون بدم، هر 2 تا تصویر که داخل یک گروه هست جابجا میشه. ولی اگر بزنم روی حالت لایه، ببینید این لایه از این لایه و از این لایه جدا از هم دیگه تکون میخورن. یه مورد بعدی که خدمتتون باید بگم، اگر تیک گزینه شو ترانسفورم کنترل رو که بزنید، هر بار که روی هر لایه کلیک بکنید، این گزینه ها براتون فعال میشه و میتونید تغییر سایز رو انجام بدید. ببینید من شو ترانسفورم کنترل رو دوباره نشون بدم، براتون باز میشه این قسمت ها و اگر کلیک موستون رو ببرید روی این نواحی، منوی ترانسفورم مجددا برای شما باز میشه. یک سری در واقع قابلیت های دیگه هم داره ابزار موو تول. ابزار موو یک سری قابلیت های دیگه هم داره که در ادامه آموزش های بعدی اون قابلیت ها رو هم بررسی میکنیم و با هم دیگه یاد میگیریم. خب اگه ویدیو رو دوست داشتی، کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و یه کامنت هم برامون بذار. کامنت شما، لایک شما قوت قلب برای ماه و باعث میشه که ویدیوهای ما کیفیتش به هر روز بهتر از دیروز بشه. دوستان عزیز، همونطور که میدونید این دوره کاملا رایگان هستش و هیچ هزینه‌ای در قبال این آموزش ها پرداخت نمی کنید، پس زحمت بکشید، لطف کنید که حتما ویدیو رو لایک بکنید تا افراد بیشتری هم بتونن ویدیو ما رو ببینن و از آموزش های ما استفاده بکنن. اگه دوست داری فتوشاپ رو یاد بگیری، ببینی که چطوری میشه با فتوشاپ عکس‌ها رو چقدر باحال و خفن ادیت کرد، کافیه که ترفندهای ما رو تو کانالمون ببینی و تو مدت زمان خیلی کوتاهی بتونی فتوشاپ رو کامل و جامع یاد بگیری و ازش استفاده کنی و حتی کسب درآمد کنی.
ممنونم از نگاهتون.